سلام دوستان عزیز، به کانال یونیسکلز خوش آمدین. با 11مین جلسه آموزشی پایتون از مقدماتی تا پیشرفته در خدمت شما هستم. همونطور که شما در لیست مشاهده میکنید، امروز سکوینس تایپ بررسی میکنیم که شامل لیست، تاپل و رنج هست، که خود لیست هم شامل یک سری موارد دیگه هست که در این جلسه پایتون لیست و اکسس لیست آیتم بررسی میکنیم. در جلسات بعدی انشاءالله که بقیه موارد بررسی خواهیم کرد. پایتون لیست در پایتون نوعی داده هستند که برای ذخیره مجموعی از عناصر به ترتیب مشخص استفاده میشه و دارای یک سری ویژگی ها هستند که در واقع عناصر مرتب شده به ترتیب مشخص ذخیره میشه و ویژگی بعدیش هم که عناصر قابل تغییر است و ما میتونیم یک عنصر را اضافه بکنیم در لیست و حذف بکنیم. و همچنان لیست در پایتون پویا هست. به چی معنا؟ یعنی ما میتونیم که اندازه لیست را به صورت دلخواه افزایش بدیم و کاهش بدیم. و همچنان ویژگی بعدیش به این صورت است که میتونه از انواع داده مختلفی پشتیبانی بکنه. خب میریم سراغ مثال. ویس کد میریم طبق معمول. میخواهیم که اینجا یک فایل ایجاد بکنیم، مای لیست. میخواهیم که لیست در اینجا ایجاد بکنیم. براکت باز میکنیم و در داخلش آیتم ها رو مشخص میکنیم. لپتاپ آیتم بعدی هم ماوس. میخواهیم که یک سه تا لیست بسازیم. در واقع لیست یک باشه و همچنین مای لیست دو باشه. مای لیست دو مساوی شود به لیست دو را اعداد میسازیم. مثلا یک، دو، سه، هفت، نو، هشت، پنج و شش. خب مای لیست بعدی را میسازیم. میخواهیم که ترکیبی از این دوتا باشه. لیست سوم هم به این صورت هست که مساوی میشه و براکت باز میکنیم. میگیم ABC در این قسمتش کامه یک عدد اینجا اختصاص میدیم و در داخل لیست خود دوباره در قسمت میگیم true باشه. البته true false میخوایم در جلسات بعدی. خب مرحله بعدیش هم میگیم که یک عدد دیگه بریم ساده شد و دوباره میخوایم در قسمت string داشته باشیم. از لیست خود خروجی بگیریم. print my list یک و در یک قسمت میخوایم که از my list خود تایپش مشخص بکنیم که یعنی my list از چه تایپی است. ty توسط تابع تایپ مشخص میکنیم که متغیر ما نوع دادهش چی هست. خب my list یک print میگیریم. خب همینطور که شما مشاهده میکنین لیست ما ساخته شد. دسکتاپ، لپتاپ، ماوس و نوع دادش هم از نوع لیست است. بقیه لیست هم به این صورت خروجی میگیریم ازش. لیست دو و همچنان لیست سه print my لیست دو print my لیست سه. خب خروجی که شما مشاهده میکنین به این صورت است. لیست اولی ما که اینا بود ازش خروجی گرفتیم در این قسمت و دوباره تایپش مشخص کردیم. به این صورت لیست بعدی را خروجی گرفتیم و همچنان دوباره تایپش مشخص کردیم و لیست بعدی رو دوباره در این قسمت پرنت گرفتیم و دوباره تایپش مشخص کردیم
همینطور که میبینید لیست آخر که ترکیبی از رشته و اعداد هست که در واقع در یک قسمت من حیث یک لیست برای ما نوعیتش برگشتانده. در لیست ما کنسترکتور لیست داریم که به فارسی میگه لیست سازنده. در واقع در پایتون یک تابعی است که برای ایجاد یک لیست جدید استفاده میشه و این تابع میتونه آرگومان های مختلف رو بپذیره که نوع و محتوای لیست جدید رو تعیین میکنه. میریم سراغ مثال، اینا رو از اینجا برمیداریم و مثالی که کار میکنیم در یک قسمت this list this list خودش متغیر است، مساوی میشه با list. این خودش در واقع این متد است. داخل متد یک آرگومنتی از لیست میسازیم. در واقع یک آرگومنت داریم ولی چند تا آیتم داریم. دیستار لپتاپ و در یک قسمتش هم ماوس. خب لیستی که ساختیم از نوع کنسترکتور لیست هست و داخل متد یا کنسترکتور فقط یک آرگومنت داریم که شما اینجا مشاهده میکنید. یعنی اگر ما بخوایم کامه و آرگومنت بعدی ایجاد کنیم در داخل این متد اجازه نداریم، چون که بیشتر از یک آرگومنت به این صورت قبول نمیکنن. پردیفاین متد است، یعنی متدی است که از قبل تعریف شده و اگر ما بخوایم که چندین تا پارامتر یا آرگومنت بر بگردانیم به متد خود، میتونیم که از طریق دیگه استفاده کنیم. و یک مثال دیگه هم در این موارد کار میکنم، چطور میتونیم لیستی از آرگومنت ها را توسط تابع خود اجرا بکنیم. در قسمت اول یک لیست میسازیم، my list مساوی میشه و براکت باز میکنیم و داخلش خب همین لیست ما هست، my list یک و لیست دوم هم my list دوم. لیست دوم ما مساوی میشه، براکت باز میکنیم و داخل از این هم همینا رو میگیریم، در نظر میگیریم و میخوایم که با استفاده از تابع اینا را پرینت بکنیم و نمایش بدیم و همچنان بتونیم ترکیب بکنیم و همچنان به صورت جداگانه میتونیم که نمایش بدیم. خب متدی که ایجاد میکنیم یا تابعی که ایجاد میکنیم به این صورت است جیف my function. گفتیم که توسط آرگومنت ها ما میتونیم چندین آرگومنت داشته باشیم، آرگومنت های مختلف. در یک قسمت مشخص میکنیم آرگومنت خود لیست یک و در یک قسمت میگیم که اولا جداگانه اینا رو پرینت میگیریم. در این مثال print لیست یک و دوباره print لیست دو. حالا تابع خود صدا میکنیم my function و مقادیری که برای در نظر میگیریم این متغیر هست، یعنی لیست یک و لیست دو رو برش میدیم. دوستان عزیز، نحوه اجرای متد ما به این صورت است زمانی که ما متد خود یا تابع خود صدا بزنیم قابلیت اجرا را پیدا میکنه. یعنی اون زمان میتونه قابلیت اجرا داشته باشه که ما قبل از اینکه تابع خود صدا بزنیم قبلا دو تا لیست ساختیم که در واقع مای لیست یک مای لیست دو بود و همچنان آمدیم این مای لیست یک مای لیست دو را برای آرگومنت های تابع خود که صدا زدیم اختصاص دادیم و در واقع به این صورت انجام میشه که داخل این مای لیست یک هر آن چیزی که هست به این لیست اختصاص میده و در داخل متد برای ما پرینتش میکنه. همینطوری لیست دوم هم میگیره، از اینجا هر آن چیزی که داخلش ذخیره شده میگیره
داخل این اختصاص میده و در داخل متد بر ما پرینتش میکنه. خب خروجی میگیریم، میبینیم که به چه صورت است. همینطوری که خروجی گرفتیم شما مشاهده میکنید که در واقع 1 2 3 4 یک لیست بود در یک قسمت و لیست بعدی که داشتیم این قسمت بود و برای ما در داخل تابع اجراش کرد و برای ما پرینت کرد. خب ما چطور میتونیم این دو تا لیست با هم دیگه ترکیبش بکنیم؟ در واقع میخوایم این قسمت رو برداریم و یک متغیر به نام کامباینت مساوی میشه بر لیست یک و علاوه لیست دو و دوباره در یک قسمت پرینت میگیریم که کامباین شود. یعنی در واقع چیکار میکنه؟ اینای متغیر مایلس یک مایلس دو رو داخل اینا ذخیره میکنه و اینا رو ما در اینجا متغیر به نام کامباین ایجاد کردیم و اینا رو با هم دیگه ترکیبش میکنه و در داخل تابع برای ما پرینت میکنه که خروجی تابع ما به این صورت هست. شما مشاهده کنین 1 2 3 ترکیبش 1 2 3 4 و همچنان به این صورت دیدیم که ترکیبش کرد. از آرگومنت صحبت کردیم، گفتیم که آرگومنت هایی داریم، یعنی این آرگومنت میشه لیست یک آرگومنت یک، لیست دو آرگومنت دو. آرگومنت به اطلاعاتی گفته میشه که به یک تابع یا متد ارسال میشه. یک مثال تقریبا مشابه این کار میکنیم. my my فانکشنی یک، حالا در یک قسمت برش میگیم که name کامه و در یک قسمت h باشه. خب میگیم که مثالی که کار میکنیم در یک قسمت پرینت کنه f. قبلا بر شما تعریف کردم که به خاطر قالب بندی استفاده میشه و در یک قسمت name و کرلی براکت باز میکنیم، داخلش برش اختصاص میدیم و می صورت پرینت بعدی. خب آرگومنت بعدی رو در نظر میگیریم. خب دوباره از متد خود خارج میشیم و متد خود صدا میزنیم اجرا بکنه myFang یک و داخلش در واقع مقدار اختصاص میدیم. این روش نسبت به روش قبلی فرق میکنه. روشی به این صورت است که قبلا ما متغیر در داخل کتابه صدا کردیم اختصاص دادیم و در اینجا ما به صورت مستقیم خود ولیو رو اختصاص میدیم. یعنی در این قسمت میگیم علی، نیم علی باشه. خب ایج چی باشه؟ ایجش میگیم 26 ساله باشه. خب پرینت میگیریم از تابع خود و شما در این قسمت مشاهده میکنید که نیم علی ایج هم 26. خب این مثالی که کار کردیم با مثال قبلی تفاوتش اینه که خب دو تا آرگومنت داریم. دقیقا آمد زمانی که تابع را صدا کردیم به صورت مستقیم مقادیر اختصاص دادیم، ولی در مثال قبلی کار کردیم مقادیر را از داخل متغیر گرفتیم به اینا اختصاص دادیم داخل آرگومنت. فقط تفاوتش در این بخش است، دیگه کدام تفاوت نداره. یعنی آرگومنت اینا رو میگن این آرگومنت هست، این آرگومنت هست، در این مثال اینم آرگومنت هست، اینم آرگومنت هست که از طریق اینا ما میتونیم اطلاعات بگیریم و در داخل تابع اجرا بکنیم. موضوع بعدی ما دسترسی به عناصر یا access list item هست. برای دسترسی به عناصر لیست از براکت و شاخص عناصر استفاده میکنیم. بنابراین عناصر لیست هم داروی موقعیت مشخص هستند که از صفر شروع می شوند. سراغ مثال میریم، یک لیست ایجاد میکنیم. مای لیست مساوی شده به براکت هدفونز. لیست ساختیم که دارای 6 تا آیتم هست و میخواهیم که در یک قسمت به عناصر این لیست دسترسی داشته باشیم. پرینت
مای لیست، از مای لیست پرینت میگیریم. براکت باز میکنیم. گفته بودیم که ما موقعیت یا ایندکس را توسط براکت استفاده میکنیم و از صفر شروع میشه، تا هر آنقدر که عناصر ما در داخل یک لیست وجود داشته باشه. خب در این قسمت ما صفر را در نظر میگیریم و پرینت میکنیم که در واقع برای ما باید دیستا پرینت بکنه. بله، همونطور که شما در این قسمت مشاهده کردین بر ما دیستا پرینت کرد و میخوایم که دو رو در نظر بگیریم. صفر، یک، دو باید ماوس برای ما پرینت بکنه. بله، همونطور که شما در این قسمت مشاهده میکنید ماوس برای ما پرینت کرد. در بخش بعدی هم میخواهیم که به این صورت کار کنیم دو باشه. خب کالن و همچنان تا 5 حساب. خب میگه از دو شروع شود و تا 5 در نظر بگیره. خود 5 شامل نمیشه. صفر، یک، دو، دو، سه، چهار، 5 یعنی هدفون در نظر نگیره برای ما. در واقع ماوس، کیبورد و ماوس پد برای ما پرینت کنه. این قسمت برای ما در خروجی پرینت کنه. خب همونطور که شما در این مشاهده میکنید ماوس، کیبورد و ماوس پد برای ما پرینت کرد. شاخص بعدی که میخوایم بررسی بکنیم به این صورت هست. میگیم که یعنی برای ما دسکتاپ، لپتاپ، ماوس و کیبورد پرینت میکنن. این دو تا دیگر در نظر نمیگیره. همینطور که شما مشاهده میکنین دسکتاپ، لپتاپ، ماوس و کیبورد برای ما پرینت کرد. بخش بعدی که هست به این صورت هست. میگیم دو کالن، یعنی یک و دو را از ماوس و کیبورد و ماوس پد و هدفون برای ما پرینت میکنه. از این قسمت همینطور که شما در خروجی مشاهده میکنید بله، ماوس، کیبورد، ماوس پد و هدفون. میخوایم از منفی هم کار بکنیم. شاخص ها را البته قبلا هم کار کردیم ولی لیست هم کار کردیم که برای شما واضح شود لیست به چی صورت هست. خب منفی سه کالن، منفی یک. در واقع زمانی که ما منفی استفاده میکنیم از آخر آیتم مشخص میشه. یعنی منفی سه، یک، دو، سه، این سه تا رو برای ما پرینت میکنه و قبل از اون برای ما حذف میکنه. یعنی این سه تای دیگر رو حذف میکنه. ما اگه منفی 4 بگیریم یعنی که این 4 تا رو برای ما پرینت میکنه و این دو تای قبلی رو برای ما حذف میکنه. و از این 4 تا میگیم که یکی دیگر هم از آخر برای ما حذف کن. خب خروجی میگیریم. حالا شما در خروجی مشاهده میکنید همینطور که میبینید ماوس، کیبورد و ماوس پد بر ما پرینت کرد. یعنی اول آمد این 4 تا رو در نظر گرفت، بعدش منفی یکی کردیم، دوباره هدفون از قسمت برای ما منفی کرد یعنی حذفش کرد. یعنی منفی 4 که قبل از کالن گرفتیم این میگیره از اول لیست حذف میکنه. یعنی از آخر لیست محاسبه میکنه، میگه که یک، دو، سه، 4 تا باشه و بقیه رو برای ما حذف میکنه. ولی منفی یک که میگیریم از آخر لیست هر آنچه که آمد، یعنی بعد از کالن منفی یک گرفتیم از آخر لیست محاسبه میکنه. اگر منفی دو بگیریم دو تا را یعنی ماوس، هدفون و ماوس پد برای ما حذفش میکنه. امیدوارم که تفاوت این متوجه شده باشین. این جلسه رو در اینجا خاتمه میدهیم و در جلسه بعدی change list item، add list item رو بررسی میکنیم.